سلام بچه ها، خوش اومدین. امروز هستم اول عید، میریم با هم دریا. با ما باشید. عید مبارک. Hello guys, Eid Mubarak. We're going to the beach. Let's go. بچه ها دیگه رسیدیم، دیگه نزدیک دریا هستیم دیگه. این حالا بخیر میریم لب دریا. این پکرا. We arrived to Dechon beach, Dechon Pada, and let's go have a tour with us. Thank you. یک غروبی زیبا و عاشقانه خدمت دوستا. اینجا جایی است که آخرای هفته اصلا جای ایستاد شدن نیست است، از شدتی که نفر زیاد میایه برای دیدن غروب آفتاب. فعلا که است دوشنبه نفر خیلی کمه، اما آخرای هفته تابستان. بچه ما ایره گرفتیم از دکان که است سیو، پفگی سیو میگو. میخوایم دهی پرنده ها بیدم باش میخوره یا نه. باش که بریم نزدیک شی. باش یالت پفگه میگیریم. او دیگه باش از دیسک امتحان کنی. ترس میخورم. واو در این حالت یک منظره زیبا. بیا
غذا دادن در پرنده ها. خوش. اوه منظر شب. یه موترهایی که روی یا سور میشه. یک از ما Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure, dreams run deep. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned.
어떤 거? 이거? 두 개? 하나? 세 개. 세 개? 하나 없나? 몰라. 얘가 이거. 왜 이렇게 많아? 아니야, 그거 하나 사봐. 공짜로. 이런 거 사야지. بچه امشب شب ایده اومدی آتش بازی لبی دریا. باش من این طرف باش من برای شما باز کنم. خلاص کستا چند قسم آتیشه؟ 2 تا 4 تا 6 تا نه؟ با فندکش با هم بریم بخیر چک کنی. از دیگه همه سیته دیگه. باش ایش رو نگاه کنی چی هست. قشنگ بگیر. باز چک میکنی. اولین چیزی که چک میکنی قشنگ بگیر. ایره چک میکنی لیتر شی بگیر مال. باز روشن کن باز دور میرم. از آتشی دومشیر چک میکنی. باز بعداً پرد انداز. باشی کلانچیر چک کنی کلانچیر. باد میزنه. اوه عید مبارک. چند دانه؟ چند دانه؟ دو تاش استفاده کردی؟ باشی دوتا را با هم استفاده میکنی. باش باز کنم. امشب آمده دیگه کوریا یک خوبیشه که لب دریا آدم میتونی قشنگ آتش بازی کنی دیگه. دور از کسی مزاحم نمیشه. اجازه داریم ما. امروز کستا دوشنبه به خاطر از اون نفر نیست. روزای آخر هفته نفر خیلی زیاده دیگه. همه هر طرف که میبینی دیگه آتیشه دیگه. چه باده چه زود تمام میشه. اوه چه
او Happy Eid, Happy Eid, Eid, Eid Mubarak. Happy Eid, Happy Eid, Happy Eid. 많이 나 우쪽 다른 데로 دوستان ویدیوی امروز از ما تا می اندازه بود از سرگرمی امروز خود گرفتیم دیگه امیدوارم برای شما با وجودی که ویدیوی اول بود خوشتون آمده باشد دیگه هر کم کاستی که داشت دیگه در کامنت ها ذکر کنید ممنون میشم تا ویدیوی بعد Thank you for watching. Subscribe and like. Please support us.